وزیر کارهای داخلی تاجیکستان در نشست مطبوعاتیش گفته است که در وزارت کارهای داخلی شخصانی تصادفی، بمورانی روحی و نشمندان نه تنها مشغول کار بودند، حتی به وظیفه و رتبه‌های بلند نائل شدند. این حال هم کمبودی‌های جدی در فعالیت کسبی کارمندان کارهای داخلی آشکار کرده می شود. نتیجه حوادث سالهای 90 است که شخصانی تصادفی، بمورانی روحی، نشمند، داغ سودی داشته به مقامات راه یافت. طی سالهای فعالیت البته آنها رتبه گرفتند و به وظیفه‌های دیگر نائل شدند. ما هر سال سنجش می‌گذرانیم و این حالت‌ها را آشکار می‌کنیم و توصیه می‌دهیم که به معالجه مشغول شوند. از جمله نسبت به گلمراد حلیمov هم چاره‌ها دیده شده بودند. بارها با گلمراد حلیمov هم صحبت کرده توصیه دادیم که با خواهش خود از کار رود، چون از لحاظ روانی حال خوب نداشت، گفته است رمضان رحیمزاده. اما شرح نداده است که در عموم در وزارت کارهای داخلی چند بیماری روحی، چند نشمند و چند داغ سودی داشته فعالیت می‌کنند، چه عنوان و رتبه ها دارند و به چند نفری آنها توصیه داده شده است که با خواهش خودشان از کار روند.